با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال تاروت آدم و حوا. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما دو موکل هستش. یک انرژی خوانی کاملا خصوصی برای شخص شما هستش عزیز دلم. بله، موضوع انرژی خوانی این لحظه ما دو موکل، سوال هایی که موکل یک میپرسه و موکل دو جواب میده. با نام یاد خداوند و یاری کائنات، آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم آشکار کنه. موکل یک ببینیم که چه سوال هایی داره. آیا این سوال ها همون سوال هایی هست که در ذهن شما هست یا نه؟ با نام یاد خداوند و یاری کائنات، آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو بر شما عزیز دلم آشکار کنه. آمین. ولی موکل یک داره میپرسه که به جای شما چرا این همه دست و دلبازی هایی که من کردم، محبت هایی که من کردم، حالا توی زمینه های احساسی میتونه باشه و در کل، چرا اینقدر محبت هایی که من کردم رو داری شما میپرسی که خب جواب های خوبی دریافت نکردی و تا اونجا که ممکن بوده همیشه انصاف رو رعایت کردی، اما خب بی انصافی هایی شده در حق شما. و سوال موکل یک این هست. موکل دو ببینیم چه جوابی رو داره میده بابت این مسئله. بله، موکل دو داره میگه که بله، اعتماد کردن در جایی که نباید اعتماد میکردید و اون محبت هایی که کردید رو انگار که توی جای مناسب خودش این اعتمادها انجام نشده، به فرد مناسب اعتماد نشده. از نظر مادی و از دست دادن ها رو داره بهش اشاره میکنه، یعنی که از نظر مالی و مادی هم حتی چیزهایی از دست دادیم. شش سکه رو داریم کلا، انگار که بی‌انصافی هایی در خصوص مسائل مالی هم حتی در حق شما انجام شده، حقهایی از شما ضایع شده، با اینکه شما رو فرد دست و دلباز و مهربانی داره نشون میده. و یا اینکه حالا خدای نکرده اینکه دست به دست هم داده باشند و یا چند نفر و یا فردی بخواد اینکه باعث بشه شما ورشکسته بشید یا یه چیزی رو از دست بدید. شرایط خوب میتونه باشه، اعتبار میتونه باشه، تهمت زدن، دروغ گفتن پشت سر شما، از نظر مالی و از نظر احساسی آسیب زدن به شما رو داره بهش اشاره میکنه. و اینکه انگار که محبتی که در حق آدمایی که کردید، میگه که چشم و دلشون سیر نبوده. هر چقدر هم که بهشون محبت کردید بیشتر خواستن، هر چقدر که شما عقب نشینی کردید، کوتاه اومدید، اونها بیشتر به سمت شما حمله ور شدن، خواسته هاشون بیشتر بوده و راضی نشدن هیچ وقت. موکل دو جواب این سوال رو به این شکل داره میده. اگر اینطور هست لطفاً کامنت کنید. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم هم اکنون در همین لحظه آشکار کنه. ببینیم دیگه به چه مسائلی کائنات میخواد اشاره کنه. موکل یک سوالش چه خواهد بود؟ اون سوالی که در ذهن شما هستش. بله، کارت های زیادی داد اینجا و در زمان انرژی خانی هیچ چیزی بی دلیل نیست. ولی دستیسه کردن، اینکه خب سوالی که موکل یک داره به جای شما میپرسه، چرا دستیسه میکنن؟ چرا پشت سر شما نقشه میکشن؟ چرا وقتی که شما نیستید سعی میکنن که حالا یا حاشیه سازی کنن، نقشه هایی بکشن، حقی رو از شما ضایع کنن، حقی رو از شما بگیرن، اون چیزی که حق طبیعی شما هستش. شیطان رو داره نشون میده. چرا شیطنت میکنه؟ اصلا با شما چی کار دارن؟ چرا آدمایی که شما باشون کار ندارید با شما کار دارن؟ موکل دو میخوایم ببینیم چه جوابی برای این مسئله داره. بله، موکل دو جوابش چی هستش؟ چرا شیطنت میکنن؟ بله، ببینیم موکل دو چی میخواد بگه در این خصوص.
موکل دو تا جواب آورده، میگه که فراوانی و برکت و اینکه طالع شما، اینکه همیشه اتفاقهای خوب برای شما میفته از نگاه این آدما. موکل دو داره میگه در واقع یک حسادتی رو داره بهش موکل دو اشاره میکنه. ایتالی یعنی طالع خوب داشتن، خوش شانس بودن شما. حالا اینکه یه جاهایی روبروی اون شانس شما وای میستن، سعی میکنن که اون شانس رو از شما بگیرن یا یه جورایی با شیطنت هاشون خراب کنن، اون یک مسئله دیگه هستش. نمیتونیم بگیم شما بد شانسی چون اینا شانس تو خراب میکنن، نه، اون یک موضوع دیگه هست، این یک موضوع دیگه هستش. اینکه شما خوششانس هستی، اتفاقهای خوب برای شما میفته. حالا موکل دو داره میگه که چرا نمیذارن که اون اتفاقهای خوب رخ بده، یا وقتی اتفاقهای خوب رخ میده چرا بعضی ها شیطنت میکنن، با شما چی کار دارن. حسادت رو داره در جواب میگه. یعنی که معنای این جوابهایی که موکل دو داره میده در این هستش، میگه فراوانی و شانس خوب شما و اینکه توانایی های شما، موفقیت های شما و اینکه در سرنوشت شما میگه که ثروت وجود داره. آدم هایی که روبروی شما وایمیسن خیلی هاشون این رو میدونن که شما فرد خوششانسی هستی، شما فردی هستی که شانس طالع بسیار خوب هسته، شما فرد توانایی هستی. استقرار داشتن رو داره بهش اشاره میکنه. حتی میگه که لوکس به معنای اینکه شما هر چیزی رو بهترینش آیدتون میشه، بهترینش مال شما هستش. و اینکه از نظر ثروت هم در طالع شما ثروت هم دیده میشه. ببینید اینجا هم داره به ثروت اشاره میکنه، با پرنده حرف زدن، خبرهای خوبی که به سمت شما میاد، اینا همه باعث میشه که این افراد حسادت کنن و حسادت آدم ها رو نسبت به شما داره بهش اشاره میکنه. و اینکه میگه که اونها خودشون چون آدم های ناتوانی هستن، توانایی هاشون به اندازه شما نیستش، یا از درون خالی هستن، شما چون از درون پر هستی به اون هم حتی حسادت میکنن. یعنی توی ظاهرشون به نظر میاد که آدم های قوی شاید باشن، ولی در باطن اینطور نیستش. حتی اگر شما چیزی نداشته باشی که اونها بخوان حسادت کنن از نگاه خودتون، ولی شما در وجودتون چیزهایی دارید که اونها ندارن. بنابراین به یک بحث حسادت در این جواب داره موکل دو جواب میده و میگه که اونها چون به خاطر اینکه به کاهدون زدن به قول معروف توی زندگیشون و به هیچ دل بستن، از اونجایی که شما توانایی های خاصی دارید و احساس میکنن شما هر قدمی که برمیدارید به سمت موفقیت هست، حتی کارهایی که انجام ندادید رو ببینید چقدر نگران هستن که شما راهکارهای خوب پیدا کنید و به سمت اون کارها حرکت کنید. حتی اونها رو هم از سر راه شما سعی میکنن بردارن، شرایط خوب رو، فرصت ها رو، حتی نسبت به اونها اینها نگران هستن. و میگه که برنامه ریزی کردنشون رو داره نشون میده و اینکه میگه که تمام نقشه هاشون هم حتی حباب روی آب هستش، چیزی که اینجا داره کائنات بهش اشاره میکنه. و یا اینکه نقشه هاشون نقشه براب میشه و میگه که هر چقدر هم که بخوان دقت کنن که این نقشه هاشون رو درست انجام بدن، ولی خب یه جاهایی شانس شما کمک شما میکنه. یعنی که این حالا خواسته هاشون نمیتونیم بگیم همیشه طبق خواسته هاشون تونستن پیش برن و همیشه بر وفق مرادشون بوده همه چیز. بله، موفقیت های شما، اینکه حالا شما موفقیت های زیادی رو میتونید کسب کنید، شرایط احساسی و مالی خوبی رو میتونید داشته باشید و از طرف دیگه حرکت کردن به سمت احساس یا حرکت کردن به سمت و سوی دیگری رو در شما داره نشون میده. انگار که یه موقع‌هایی یک سری موضوعها وجود داره، شما نسبت به اونا بی تفاوت میشید و به یک موضوع خاصی
دلبسته میشید یا وابستگی پیدا میکنید و یا اینکه به سمت و سوی یک موضوع خاصی حرکت میکنید و تمام داشتهاتون، چیزهایی که خیلی هم براشون زحمت کشیدید رو نادیده میگیرید بدون اینکه خودتون متوجه شید. موکل یک داره این رو هم میپرسه در ادامه، چرا دلیل این مسئله چی هستش، چرا بعضی موقع یه مسئله اینقدر ذهن شما رو درگیر میکنه که شما واقعا همش به فکر اون مسئله هستید و هیچ چیزی به جز اون مسئله برای شما اهمیت نداره. دلیلش هست، میتونه حتی یک مسئله احساسی باشه. ولی میگه روی در خصوص جدیت داره موکل دو جواب میده، میگه که یه خورده اون جدیت رو در خصوص مسائل کنترل کردن، این جدیت، کنترل کردن مسائل احساسی یکم یه موقع‌هایی برای شما مشکل میشه. یعنی تحت فشارهایی که به شما میاد، ذهن شما برای خودش دنبال راه چاره میگرده. اونجا هستش که یه چیزهایی رو واقعا رها میکنه، دنبال یه مسئله دیگه میره. شاید توی همون زمان اصلا مشکل شما چیز دیگری باشه، ولی ذهن شما رو هدایت به یک مسئله احساسی میکنه. به طور مثال، خدای نکرده ممکن هست شما مشکل مالی داشته باشید، اما ذهنتون گرفتار مسائل احساسی میشه. انگار که مغز شما میاد شما رو میکشونه میبره سر یه مسئله دیگه تا خودش رو رها کنه، خودش رو آزاد کنه. انگار که مغز شما میخواد به شما کمک کنه به این شکل. موکل دو به این شکل داره جواب میده. و اینکه میگه که حیله آدم‌های دیگه، نیرنگشون، حیله هاشون سعی میکنه یه خورده شما رو به سمت و سوی دیگری سوق بده و ذهن شما با اینکه درگیری های خاصی داره، اون آدمای حسود سعی میکنن شما رو باز به سمت و سوی دیگری ببرن و شرایط خوبی که شما دارید رو ندیده بگیرید. یعنی وقتی با این آدم رو صحبت میکنی، حتی اگر از شرایط خوبت بگی، اصلا لذت نمیبرن از اون مسئله و سعی میکنه همیشه کمبودهای شما رو به شما یادآوری کنن، شکستهای شما رو خدای نکرده اگر هست اونها رو یادآوری کنن یا شما رو بترسونن از حقیقت، از اون حقایقی که وجود داره. به طور مثال شما میخوای یه حرکتی بکنی، یه موفقیتی توش هستش، از اون زاویه دید شما به موضوع نگاه نمیکنن، از زاویه منفی به موضوع نگاه میکنن و اون حالا ضررها و یا اون مسائلی که میتونه به نفع شما نباشه رو در خصوص اون صحبت کنن و ذهن شما رو به سمت سوی دیگری ببرن. یعنی ذهن موفق شما رو مثل خودشون که پر از ناتوانی هستن، پر از خلأ هستن، هیچ هستن، به سمت هیچ کشوندن. در واقع پیامی که موکل دو داره میده این هستش که میگه در مورد مسائلتون سعی نکنید با آدمایی که اطرافتون هستن با اونها مشورت کنید. یعنی هر کسی که کنارت هست دلیل بر این نیستش که بتونه بهترین مشاوره رو بده، به خاطر اینکه شما توانایی هاتون بیشتر هستش و سطح انرژیتون بیشتر هست و کمک های فکری اونها به درد شما نمیخوره، حتی اگر نیتشون خیر باشه. بله، مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، یا داریم بهتر عرض کنم خدمتتون که موکل دو داره در خصوصش جواب میده، بله، ارتباط گرفتن. اینکه حالا یه موقعی شما پیش خودت فکر میکنی که ببین به سمت احساس حرکت کردن، ارتباط گرفتن، یه موقع ها شاید احساس کنی که برات سخت هست یا چالش هایی داری یا انگار که همه زندگیت رو باید بذاری کنار تا به مسائل احساسی فکر کنی، یا اگر مسئله احساسی ذهنت رو درگیر میکنه نسبت به همه چیز احساس میکنی که بی تفاوت میشی و فقط به اون مسئله اهمیت میدی. و در اینجا داره کائنات به این مسئله اشاره میکنه، بهتر بگیم که حالا موکل دو داره اینطور جواب شما رو میده. میگه که شما مشکلی به نام اینکه ارتباط نگرفتن یا بلد نبودن برقراری ارتباط رو ندارید شما و انرژی شما بالا هست، فقط به خاطر
رفتار آدم‌های مقابل شما هستش که انرژی شما میفته، اون سطح انرژیتون پایین میاد و شما رو فرد با اراده و فردی که با اراده هستش و فردی که توانایی‌های خاص داره نشون میده در اینجا. اما آدم‌هایی که روبروی شما قرار میگیرن، اینها با رفتارشون باعث میشن که اون سطح انرژی رو پایین بیارن و اینکه حالا شما سریع یه چیزایی رو یاد میگیرید و تو زندگیتون به کار میبرید، برای آدمایی که نمیتونن، خب میگه این باعث میشه که احساس ضعف کنن در برابر شما و یا از تاکتیک های خاصی استفاده کنن در برابر شما تا اون کمبودهاشون رو جبران کنن. مثل این میمونه که فرد مقابل شما میخواد یه چیزهایی رو قایم کنه، یه چیزهایی رو مخفی کنه از شما، یه همچین حسی رو به خاطر اینکه بتونه مخفی نگه داره از شما، سعی میکنه که با یه سری تاکتیک ها، با یه سری سیاست ها خودش رو به اوج برسونه و در رأس قرار بگیره. نمیتونه، چون اگر بخواد با شما شنا کنه کم میاره. مثل این میمونه که تو دارین شنا میکنین، این فرد نفس کم میاره، این فرد انرژیش کمتر هستش. برای همین چه کار میتونه بکنه اونجا؟ سعی میکنه از یک سیاست دیگه ای به قول معروف استفاده بکنه و در اینجا موکل دوی شما داره میگه که اون آدم ها اگر یه موقع میبینی شما رو تشنه نگه میدارن یا شما رو دنبال خودشون میکشونن یا شما رو دوچار چالش میکنن یا دوچار شما رو سرتون رو گرم حاشیه و مسائل دیگه میکنن، به خاطر اینکه توانایی هاشون به اندازه شما نیستش. یه جایی واقعا این آدم ها میبرن، نمیتونن بگن ما اینجا کم آوردیم، غرورشون اجازه نمیده، به خاطر اینکه از درون توهی هستن، نمیخوان اون نقطه ضعفشون رو در دست شما بذارن و در موردش صحبت کنن. برای همین شما رو وارد بازی های دیگه ای میکنن. چیزی که داره موکل دو جواب میده در اینجا به این شکل هستش و اینکه بی توجهی شدن به این افراد و انسان ها هستش. شما در زندگیت ممکن هستش که از محبت پدر و مادر برخوردار بودی، از محبت اطرافیان برخوردار بودی، توی جامعه احترام سر جای خودش بوده و این آدم هایی هستن که نداشتن همچین چیزهایی رو. برای همین شما برات جای سوال پیش میاد چرا این کارو کردن، چرا اینو گفتن، چرا اینجوری شد، ولی برای اونها خیلی طبیعی هستش چون راه حل دیگری ندارن. به طور مثال شما وقتی که میری یه داروخانه یه دارویی رو بگیری میگه ندارم، یه موقع میگه من مشابهش رو دارم، یه موقع هم میگه واقعا من این دارو رو ندارم. ولی خب مثلا میگم شما همونو میری عطاری، میگه که حالا تو عطاری شاید بتونم یه چیزی پیدا کنم که همون قابلیت ها رو داشته باشه. درسته؟ اینجا هم دقیقا همین اتفاق میفته. این فرد واقعا نمیتونه اون کار رو انجام بده، اون توانایی ها رو نداره، توانایی این که با شما بتونه جلو بیاد رو نداره. یه جاهایی توی ترامواهای کودکیش حتی ممکنه غرق بشه، بنابراین سعی میکنه یه حرکتی انجام بده که بتونه به اون سطح خودش رو برسونه، یعنی که حالا اون کمبودش رو یه جور دیگه با یه چیز دیگه، با یه جابجایی دیگه ای جبران کنه که بتونه خودش رو نگه داره. یه موقع حتی ممکن هست این فرد بتونه بخواد شما رو خیلی کوچیک کنه، تحقیرتون کنه. شما ممکنه داری جدی باش صحبت میکنی، یه نظر درست میدی، حتی ممکنه به نظر شما بخنده و سعی کنه شما رو تحقیر کنه به جای اینکه قبول کنه که نمیتونه مثل شما باشه و به شما بگه که دیدگاهت خیلی قشنگ هستش، از چند زاویه مختلفی موضوع رو نگاه کردی، یا تواناییت بیشتره، یا تو انقدر مهربون هستی که من نمیدونم چطوری مهربونی تو رو جبران کنم، من حتی خیلی سعی میکنم نمیتونم مثل تو باشم.
چون اینا رو نمیخواد به شما بگه و خیلی جمله های دیگه ای که ممکن هست که به شما قدرت بیشتر بده، به توانایی های خودتون بتونید بهتر و بیشتر پی ببرید. بنابراین سعی میکنه این موضوع رو زیر پای شما رو خالی کنه، شما رو بین زمین و آسمون نگه داره. حالا چه تو مسئله احساسی، چه تو مسئله مالی میتونه باشه، تو مسئله بین روابط شما میتونه باشه. عشق رو داره بهش اشاره میکنه و اینکه تصمیم گرفتن. خب شما فرد هستی که خیلی راحت میتونی تصمیم بگیری برای خواسته های خودت. ببخشید عزیز دلم، ولی خب این فرد نمیتونه مثل شما برای خواسته های خودش تصمیم بگیره. میتونه یک کیس احساسی باشه، میتونه یک دوست باشه، میتونه همخون باشه، میتونه یه آشنا باشه. هر کسی که هستش ممکن هستش که شما در مسائل احساسی هم، چون اینجا موکل 2 داره روی مسئله احساسی هم داره جواب میده. حالا اطرافیان یه طرف قضیه، یه طرف هم میگه که طرف احساسی شما حتی یه موقعهایی نمیتونه اون حالا تصمیم گیری که شما میتونی بکنی، اون تسلطی که شما داری، اون حالا برنامه ریزی که شما میتونی برای آیندت بکنی، اون قدرتی که شما داری، ممکن هست که او کم بیاره، نتونه مثل شما تصمیم بگیره، نتونه و بلا تصمیم بمونه. بنابراین اگر شما یه توانایی در خودت داری، توقع نداشته باش که طرف مقابلت هم دارای همون توانایی ها باشه، او هم مثل شما بتونه برای زندگیش تصمیم بگیره. چون یه وقت میبینی این آپشن در این فرد وجود نداره، آپشن تصمیم گیری و با اعتماد به نفس تصمیم گرفتن رو ممکنه این فرد نداشته باشه. و چیزی که داره در اینجا بهش اشاره میکنه موکل 2، میگه اگر در خصوص مسئله احساسی یه سردی، یه چیزی به وجود اومده، در اینجا میگه عشق وجود داره، نه اینکه عشق وجود نداشته باشه. اگر فاصله ای به وجود اومده، کاوشما به معنای به هم رسیدن رو داره کائنات از طریق این دک داره جواب شما رو میده. موکل 2 داره از طریق این کارت اون جواب رو به شما میده. عدالت، بله، احساس میکنید اگر در خصوص شما بی‌عدالتی هایی شده، پس این عدالت کجا هست؟ اگر همچین نگاهی شما، دیدگاهی نسبت به این مسائل دارید، یا حالا به مسئله احساسی داری، از دل من ببینیم که موکل 1 چون همچین سوالی رو داره میپرسه، موکل 2 چی میخواد بگه؟ چرا این قضیه چی هستش؟ چرا عدالت موضوعش چی هستش؟ اگر احساس میکنید در حق شما این عدالت برقرار نشده یا نمیشه. ولی میگه که یه خورده غم و اندوه بیش از حدی که شما در خصوص یک مسئله به خاطر وجود حساسیت شما، غم و اندوه وقتی که شما رو به دلت راه پیدا میکنه، یا اینکه خدای نکرده یه موقعی حالا خیانتی احساسی میتونه باشه، مالی میتونه باشه، هر چیزی میتونه باشه، حتی یه جمله‌ای که شما گفتی امانت پیش فردی ممکنه اون رو رفته باشه، گفته باشه، و اینها همه یک نوع خیانت در امانت میشه. یا حالا عدالتی که برقرار نشده، شما حرف او رو نگه داشتی، به کسی نگفتی، اون اما رفته همه چی رو گفته، و مسائل به این شکل رو کائنات داره بهش اشاره میکنه. میگه بعضی از انسان ها اینها نمیتونن واقعیت باشن، نمیتونن تفاهم داشته باشن، نمیتونن درست حرکت بکنن. نه اینکه نسبت به شما، میگه این فرد کاراکترش این هستش، نسبت به همه این اتفاق افتاده و برای شاید خیلی های دیگه این فرد موانعی به وجود آورده باشه، نه فقط برای شما، حتی با آدمایی که خیلی صمیمی هستم که نگاه میکنی میبینید در اونجا هم دورنگی های بسیار زیادی داره. بنابراین میگه که این فرد اخلاقش این هستش، نه اینکه
در حق شما بی‌عدالتی کرده باشه. این مدلش، فرمتش اینه، مشکلش اینه که اینجوری هستش و به خاطر شکست‌های زیادی که خودش خورده، اون زحمت‌هایی که کشیده اونجوری که دلش میخواسته انجام نشده و راضی نبوده، کلا این فرد زندگی رو همین شکلی میبینه. یعنی که از نگاه این فرد زندگی به همین شکل هستش. موکل دو داره میگه که یعنی این فرد کاراکترش این هستش. اما در خصوص شما که آیا عدالت در حق شما در خصوص مسائل احساسی و مالی، آیا این آدمایی که در حق شما اذیت و آزاری داشتن، آیا اینها یک جوابی از کائنات دریافت میکنن یا نه؟ میخوایم جواب این رو بگیریم، ولی من فکر میکنم از دک حالا موکل دو هم جواب میگیریم، ولی خب میخوایم از دک کائنات هم جواب بگیریم آیا اینها جوابشون رو میگیرن. بله، کائنات خیلی قشنگ و واضح داره میگه اوت، بله اینها بله میگه که جوابشون رو میگیرن و آکوشتا میگه که اجازه بده سیر طبیعی خودش رو، مسئله این افراد سیر طبیعی خودشون رو داشته باشن. سعی نکن یه مانعی بذار، سعی نکن یه جوری انتقام بگیری از اینها و میگه که شما موفق میشید و این موفقیت شما خب باعث رنج این افراد میشه. کلا موفقیت های شما باعث ناراحتی این افراد میشه. از طرفی موفقیت شما هستش، از طرف دیگه اینها خودشون رو کائنات میگه مجازات میکنن و چیزی هم که در خصوصش موکل دو هم داشتش بهش اشاره میکرد، بسیار حالت شهودی داشت، میگه که کائنات اینها رو در راستای اهدافشون قرار میده و برای رسیدن به اهدافشون خیلی اذیت میشن این افراد و اونجا هستش که اینها اون اذیتی که برای شما کردن رو عینش رو تجربه خواهند کرد، یعنی که رنج رو خواهند کشید، اذیت خواهند شد و در خصوص دست و پابستگی هایی که برای شما به وجود میارن میخوایم موکل دو ببینیم که چه جوابی میده. بله، این دست و پابستگی هایی که به وجود میارن در نهایت چه خواهد شد؟ موکل دو میگه که شما به استقرار خواهید رسید و از این بلا تصمیمی ها یا از اون چیزهایی که ندارید، استوپ مالی، حالا هر چیزی که هستش، میگه که زمانش فرا خواهد رسید. میگه زمان این که شما بخوای رشد کنی اون زمان وجود داره، به اون اعتماد داشته باشید و اینکه سالم بله میگه که روی زمین صفر پات رو بذار، حرکت کن، بقیهش رو اصلا نگران نباش. یعنی چی؟ یعنی شما در چارچوب اون قوانینی که وجود داره، حالا اون چارچوبی که خودتون حتی برای خودتون در نظر گرفتید نسبت به حالا اون دینتون، نسبت به حالا اون اعتقاداتتون، میگه درست حرکت کن، تو به سمت خواسته ها اهدافت حرکت کن و اصلا نگران نباش. میگه نترس، نگران نباش، تو حرکت کن و این راه هایی که برای شما بستن، موکل دو میگه که همه این راه ها برای شما باز خواهد شد و موکل یک داره به این اشاره میکنه که چه زمانی این مشکلات حل میشه و اون آسایش و راحتی رو من در زندگیم خواهم داشت. از زبان شما موکل یک داره از موکل دو میپرسه. موکل دو بله خیلی زیبا داره جواب میده، میگه که در سرنوشت شما این شرایطی که شما میخوایی خانم یا آقا هیچ فرقی نمیکنه، ثروت و رفاه و فراوانی، بله، و موفقیت و شادمانی در خانواده و در جامعه و از نظر روحی و از نظر معنوی موفقیت ها و اینکه اون شرایط مالی، احساسی و شرایط اجتماعی شما میگه که تحت نظر کائنات و خداوند هستش.
یعنی جوانده، یعنی اعتماد داشته باش. در به قول معروف میگه که محافظت الهی و کائنات وجود داره و میگه که این مثل یک ارثی میمونه که شما بخوای نخوایی به دست شما میرسه. بنابراین حالا حتی اگر مسئله ارث و میراث هم داره میگه که اون مسئله رو شما دریافت میکنی، اون چیزی رو که لازم دارید رو شما دریافت میکنید. ولی برای سوال بعدی که موکل یک میپرسه، چیزی هست سوالی که در ذهن شما هستش، میخوایم یک جوابی دریافت کنیم، از سوال رو بپرسیم و جواب دریافت کنیم. بله، داره به مسئله سقوط یا حالا یک سری مشکلاتی که برای شما به وجود اومده داره سوال میکنه در این خصوص کائنات، که میخوایم بدونیم که چه هستش. بله، موکل یک سوال ها رو پرسید: سقوط و تغییرات و شرایط ایدئال مالی و خانوادگی چه زمانی صورت خواهد گرفت، این تغییرات و این شرایط خوب، و اینکه این قضیه اون سقوط چی میشه، اون مشکل چی میشه. همین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنیم. ببینیم موکل دو چه جوابی میخواد به شما در خصوص اون سقوط حالا یا اون مشکل بده. موکل دو داره میگه که در اینجا همونطور که ملاحظه میفرمایید، میگه از اون استرس ها، اضطراب ها، نگرانی ها و میگه که انقدر بار اضافه روی دوش خودت گذاشته بودی، به خاطر این بوده. یعنی شما واقعا انگار که یه چیزی که با شما جور در نمی اومده رو به زور خواستی با خودت یکی کنی، یک بار بزرگ و سنگینی رو روی دوشت برداشتی. به این شکل بوده این مسئله که خواستی، یه کار نشدنی رو خواستی انجام بدی، یه رابطه‌ای که نمی شده رو خواستی به زور انجام بدی، یا یه مسئله مالی که نمی شده به زور خواستی انجام بدی، یا وارد شغلی بشی، کاری بشی، شرایطی بشی، یا مثلا به طور مثال مهاجرتی کردی که خیلی سخت بوده. میگه در کل موکل دو داره میگه که اون باری که شما داشتی کلن از اولم سخت بوده، از اولم گروهای زیادی توی اون مسئله وجود داشته و تحت فشار بودن و در نهایت پایان یافتن. میگه یعنی علائمی وجود داشته که اون مسئله میخواد خراب بشه و یا خوب پیش نمیره، علائمی داشته و خیلی به زور شما تا همونجاش هم اون مسئله رو پیش برده بودید و همیشه هم میدونستید که این مسئله یه جایی خراب میشه، این مسئله یه جایی به بعد پیش نمیره. این رو حتی خودتون حس کرده بودید و میگه که خیلی هم رنج کشیدید به خاطر اون مسئله و در تقدیرتون انگار که با سرنوشت خودتون یک جنگی داشتید، با سرنوشت خودتون نمیخواستید یه جایی کنار بیاد. حالا ممکنه حتی میگه اشک چشم ریخته باشید، یا اینکه نه خیلی ناراحت شده باشید و اینکه یه جاهای امیدهای خودتون رو از دست داده باشید و یا یک جدایی و یا یک خیانت حتی ممکن هستش تجربه شده باشه، حالا نظر مالی یا خیانت مالی، یا نظر احساسی خیانت احساسی، یا یک رها شدگی یا یک سقوط رو، ولی داره به وضوح بهش اشاره میکنه. موکل دو داره میگه جواب موکل یک رو، جواب در واقع شما رو داره به این شکل میده. میگه انگار که چیزی که توی تقدیر شما نبوده، یا به خاطر اینکه شما فرد کمالگرایی هستی یه چیز رو خواستی به زور خواستی داشته باشی، یا رشد بیشتر داشته باشی. بنابراین میگه خیلی هم سختی کشیدی شما در این رابطه و در نهایت به اونجا کشیده شد. یک دفعه ای نبوده که شما فکر کنید که مثل یه رابطه که خیلی خوب شروع شد، خیلی راحت شروع شد، خیلی راحت هم پیش میرفت، یه دفعه ای نمیدونم چی شد. نه، و رابطه ای بودی که از اول سخت بوده، مثل یه کفش تنگی که شما به زور پاتون رو بکنید توش، بعد بخواید باهاش راه برید. خب یکم این مسئله غیر ممکن هست یا خورده زیادی سخت میتونه باشه.
و در جواب تغییراتی که ایجاد میشه و یا شده کی صورت میگیره، به چه شکل هستش، داره به 7 وعده اشاره میکنه که ممکن هست یک وعده از این 7 وعده گذشته باشه، 6 وعدهش مونده باشه. ممکن هستش که 6 وعدهش گذشته باشه، یک وعدهش مونده باشه. و میگه این مسئله خیلی خوب پیش خواهد رفت، ولی ممکنه یکم آروم یواش یواش پیش بره. و میگه این مسئله‌ای که حالا مربوط به گذشته بوده، اگر حالا اذیت هایی شدید شما، انتظار نداشته باشید یک دفعه همه چیز بسیار بسیار مثبت. اگه مثلا عرض میکنم خدمت شما 10% مسئله خوب پیش میرفته، حالا یه دفعه برگرده 90% خوب پیش بره، یه همچین انتظاری رو از اون مسئله میگه نداشته باشید. ولی این که شرایط کی خوب میشه که موکل یک داره در اون خصوص میپرسه، در خصوص مسائل زندگی شما شرایط کی عالی پیش خواهد رفت، موکل دو داره بهش جواب میده. در اینجا موکل دو داره میگه که از نظر ذهنی، بله میگه که از نظر ذهنی ممکن هستش که یه ابهاماتی وجود داشته، یه خورده ذهن شما درگیر باشه، یا اینکه پیش خودت فکر کنین که شرایط اصلا به اون سمت و سو نمیره و من اصلا شرایطم اونجوری که میخوام خوب پیش نمیره. ممکن هستش در ذهنت یه موقع به این مسائل فکر کنی. و بله میگه که ممکن هست حتی آدم‌هایی باشن اطراف شما که احساس کنی که اینها نمیذارن من خوب پیشرفت کنم، بالاخره چی میخواد بشه. بنابراین در واقع داره میگه که هستن کسایی که به شما اجازه نمیدن، اما چون جواب نهایی رو موکل یک جواب نهایی خواست از موکل دو، یعنی که انگار شما یک جواب دقیق میخوایی، یک جواب کامل میخوایی، یک جوابی که بدونی بالاخره در نهایت چه خواهد شد. ببخشید دلم. و موکل دو به اون سوال میخواد، به این سوال میخواد ببخشید خیلی کامل جواب بده. میگه ممکن هستش که تنها باشی، ممکن هستش که به درون خودت رفته باشی این روزها و یک دوره هستش و اینکه بله سکوت کرده باشی، یا اون حرفای دلت رو اونجوری که باید نمیتونی بگی، یا در درون خودت با فرد یا افرادی یه موقع می جنگی در ذهنت. ولی خب میگه در نهایت در راه خودت قدم خواهی برداشت، در این راه به رسیدن به اهدافت بالاخره تو اون مسیر قرار خواهی گرفت. اگر حتی تا این لحظه قرار نگرفته باشی، میگه قرار خواهی گرفت و روشن خواهد شد تمام مسائل برای شما و اون شکست های شما و اون حالا تفاوت هایی که به وجود اومده از یه شرایط خیلی خوب به یه شرایط دیگه، یا از شرایطی به شرایط دیگه که وارد شدید، میگه که یا حتی اگر مسائل خوب پیش نرفته و احساس میکنید که یه جدایی رو حس کردید، حالا از شرایط مالی خوب جدا بودن، از شرایط احساسی، از طرف احساسی جدا بودن، یا دور از خواسته ها بودن، اگر اینطور باشه، میگه که در کل مسائل به سمت تعادل پیش خواهد رفت و این شکل خارج خواهد شد. و میگه که سعی کن تا اونجا که ممکن هستش بیش از حد عکس العمل نشون ندی در برابر این آدم ها و همه چیز رو نگی. به طور مثال سعی میکنن که رابطه شما و فردی رو خراب کنن. شما وقتی میگی آره رابطه‌م اینطوری شد، خراب شد، میگن ما به اهدافمون رسیدیم. بنابراین در مورد اسرارت موکل دو میگه سعی کن با دیگران صحبت نکنی، در مورد شکستات صحبت نکن. نه این تنها این که انرژی منفی میده، بلکه اون افراد رو راغب تر میکنه، احساس میکنن که شگردشون خیلی خوب جواب داده و سعی میکنن با شما خودشون رو سرگرم کنن. ولی در نهایت داره چیزی رو که بهش اشاره میکنه عدالتی هستش که صورت خواهد گرفت، تعادلی هست که
به زندگی شما خواهد اومد. شرایط عالی هستش که شما دریافت خواهید کرد. یه چیزی هست که در تقدیر و سرنوشت شما هستش، ثروت و آرامش از نظر روحی و از نظر مادی. بنابراین چیزی نیستش که شما بتونید از اون فرار کنی و یا چیزی نیستش که بتونن از شما بگیرن. دوست دارم عزیز دلم، چون تا این لحظه لایک سابسکرایب نکنی، لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، نظرتو در مورد انرژی خانی بگو آیا این سوال ها واقعا سوال های شما بوده یا نه. در نور باشید و شب و روز بر شما عزیز دلم بخیر و خوش باشه. آمین.